الو بله بفرمایید. توی مدرسه نمونه آره شناختم امر تو. از اینه که امتحان وجود داره و این حرف نه خیلی خانم برای شما اصلا وقت ندارم. اصلا که نبودم کل روز با بچه ها تو مدرسه و بیرون مدرسه اصلا حرفش هم نزنین. بله نمره قبولی هم میگرفتن بله بله دقیقا. به شما هیچ مربوط نیست من ازدواج کردم یا نکردم. مگه به شما ربطی داره؟ رابطه من و شما دیگه به اتمام رسیده. مگه من به شما زنگ میزنم؟ شما با چه که به من زنگ میزنید؟ همه گفتن یه چیزی بس سلام. آفرین. خداحافظ. مریض شد درد زیاد میکشید اعصاب آدم رو خورد میکنه. آدم رو کافری میکنه. نیاز روزانش بابا ای بابا چرا زنگ میزنی؟ چرا رو اعصاب آدم میری؟ چرا اعصاب آدم رو خورد میکنه؟ بسته دیگه چقدر زنگ میزنی؟ چی از جون من میخوای؟ بلا تویی؟ بگید چطوری؟ کجایی پسر؟ پارسال دوست امسال آشنا آدم یه زنگ میزنه یه حالی احوالی از دوستش میپرسه. برنامه کردی؟ پس بیای خونه من. نه بابا حوصله ندارم بیای خونه من. آره همون خونه نه بابا همون خونه اونم هست کوفته زهرمانی هم هست همه چی تکمیله. بیای آره بابا دوستات هم بیار اشکالی نه اصلا و ابدا بیای منتظر کنم بیای باش خدا تازگی ای. چند پرپرتوشم گفت کرده شدیدترم شده ای رو به من که هر دوتون تحصیل کرده این خب کمکش کنید. راجا کلا کتاب و روش تدریس عوض شده. با اینکه کلاس پنجمه من همین الان الو سلام عشقم قربونت باشم فدات باشم. نه بابا هیچی امروز بازی تراکتور و پرسپولیسه به خاطر همون خونه تنهام. نه تنها نیست. نه بابا نمیخواد بابا عشقم نمیخواد زمان نگشت. نه امروز پیش مامان بابا بمون فردا میریم یه دور میزنیم. فقط عشقم عزیزم دیگه بهتره تاریخ عروسی رو مشخص کنیم. خیلی دیره میشینیم با بابا حرف میزنیم. بابای من بابای تو تاریخی بالاخره چه بگم مشخص میکنیم میگه عیدی مناسبتی چیزی بگو بابا عشقم اون چه حرفیه؟ نه به خدا نه بابا باور کن عزیزم تویی عزیز من تویی جان تو که میخوام دنیا نباشه تو باشی از الان تا آخرت نه. من اصلا و ابدا ببین یه بار میگم نهایت 10 بار میگم نه باور نمی کنی نکن به درک. من با تو صاف و صادقم. الان حوصله ندارم بازی الان شروع میشه. نمیخواد بابا چه شکی داری؟ اصلا برو به درک تو هم برو به درک.
دیگه کی هستی؟ سلام. خونه من چیکار می‌کنی؟ بیا برو بیرون. تو چرا شبیه منی؟ من تو این منی. تو کی هستی؟ من خودتم. خودت مرتضی. آره میدونم. همین 220 دادم. توهمه میدونم. توهم دارم میدونم. تو خونه که هیچ کس نیست. تنها دارم آدم میبینم. توهمه. به خدا توهمه. هزار بار گفتم همه‌شو با هم ترکیب اومدی. من کیم؟ تکلیف اونو روشن کن. تو کی؟ من کیم؟ اینجا کجاست؟ هر دوی ما یکی هستیم. من گذشته تو هم و تو مرتضی هستی که مواد و بیکاری به امروز انداخته. کجا رفت اون روزای باشکوهت؟ از بین رفتی بزنی نگاهی به خود انداختی؟ بیا بالا ببینیم بابا. اصلا اون نخور نکن. بیا برو گم شو. بیا برو. یه نگاه به خودت بنداز. کجا رفت اون مرتضی که همه ازش تعریف میکردن؟ همه حسرتتو میخوردن پسر. فکر میکنی زنی برای چی طلاق گرفت؟ به خاطر اینکه مواد میکشی، سیگار میکشی، کوفت و زهرمان میخوری، بعد هر گوهی دلت خواست میخوری. برای همین حالا تو گازی کن ببین اون مرتضی که من باشم یا این مرتضی که خودت باشی کدوم به صلاحیته؟ فقط یه جمله بهت میگم پسر. صلاح مملکت خویش خسروان. میخوای از این بدتر شو، میخوای برگرد به گذشته‌ات، همون مرتضی سابق شو. فقط راه درست میخوام. حق داری. هرچی بگی حق داری. تا کی عیاشی؟ تا کی کوفت و زهرمانی؟ تا کی مرتضی؟ تا کی؟ خسته نشدی؟